سلام دوستان، من نریمانم و خوش اومدید به اولین ویدیوی رومتور من. بعد از 3 ماه که قول داده بودم بهتون یه رومتور خیلی خفن براتون بزنم و بهتون سورپرایز رو بهتون نشون بدم. امروز اومدم هم سورپرایز رو بهتون نشون بدم، هم یه رومتور خفن داشته باشیم. بریم. بچه ها سیستم گرفتم، یه سیستم با ستاپ خفن، یه فرمون لاجیتک G29 گرفتیم با یک عدد دنده لاجیتک و یه سیستم خوب که نه، عالی از نظر من. نظرتون رو براتون الان ستاپشو بهتون میگم چیا داره، نظرتون رو برام کامنت کنید. بچه ها این سیستم داره یه دونه 3060 تی 8 گیگه که کارت گرافیکشه، یه دونه مادربرد B760 M داره با دو تا رم 8 گیگ 3200 و 128 گیگ SSD، 4 تا رم HDD داده، 600 تا هم پاورشه. بچه ها نظر من این سیستم خوبه. اگه میخواید یه سیستم معمولی رو به بالا جمع کنید با هزینه پایین، این براتون سیستم خوبیه. اگه از نظر من بخواد گیم بزنید و اینا، من الان گیم هایی که تو این سیستم دارم از جمله یورو تراک، لاستافاز، BMNG، فیفا 23، گادافار و استو کورسا و اینجور بازی ها، اینجور گیم ها رو فعلا توش دارم. مانیتور منم بچه ها قدیمیه ولی قرار حالا به زودی حالا عوض میشه. یه هدست آولا دارم، یه دونه موس گیمینگ آولا که برندش الان براتون میخونم، F820. موس خوبیه، تا الان استفاده میکردم برای بازی های ریسینگ، من بیشتر انجام میدم استفاده میکردم، واقعا موس خوبیه. بچه این فرمونان همه نو هستن، برچسباش هنوز روش هست، گذاشتم تو ویدیو بکنم که فعلا نمیکنم. یه دونه کیبورد گیمینگ هیسکا داریم، کیبورد گیمینگ هیسکا که براتون مدلش هم میخونم که خواستید بدونید، HX KEJ 440. کیبورد واقعا خوبیه، مکانیکاله، صداش هم میخواید ببینید. چند مدل رنگش عوض میشه، نورش کم و زیاد میشه. حالا من برقا خاموش میکنم، میام بهتون نشون میدم. حالا اینجا زیاد تاریک نیست ولی بخوام نشونتون بدم اینطوری میشه. تو دوربینم یکم بد داره میافته. این خاموشش میکنه. اینجا سرعتش رو کم کردم الان که دیگه آروم تکون میخوره. آره اینو بزنم سرعتش زیاد میشه، خیلی سریعتر داره عوض میشه. اینم خود سیستمه که یه دونه کنترل داره برای تغییر رنگ RGB هاش که الان میارم. این به رنگ سفیده که الان همه جاش سفیده. این به رنگ سبز. بچه این دورش هم که سفیده یه این پایین یه مشکل داره، با فن کیس رو ببرم عوض کنم. گفته بودن تا اولای قبل دی بیارم عوض، عید یعنی بیام عوض کنم. قرار بریم عوض کنم اونو به زودی. حالا من گفتم دیگه ویدیوشو بذارم معطل نشید. این کل کیس هم دارک فلش هستش. اینجا هم بچه دمای CPU و CPU اینجاست که 40 درجه CPU مونه. GPU که کارت گرافیک میشه 40 درجه است الان دماش. بچه ها الان بذار برقا رو بزنم قشنگ پر نور. خب اوکی، الان بچه ها من میرم توی سیستم یه گیم پلی میدم، رام میکنم، ویدیوشو براتون الان میگیرم میذارم توی یک کانال. یعنی الان با همین ستاپ میریم سراغ ویدیو. یه تست درایو از این فرمون لاجیتک G29، پدال ها و این وسایل ها میگیرم. الان این ویدیو الان ممکن آپلود شه یا با همین ویدیو الان براتون من میگیرم. بریم سراغ گیم، بریم کانتنت منیجر. آقا میخوام بریم گیم استو هم فکر کنم بیشتر بچه ها بشناسن. بچه استو کورسا یه بازیه که بازی لایکشیه. خب شما برید توش ماشین های 405 پارس، بنز، CLS، 206، هر ماشین دوست داری برید مثلا اون چیزشو پیدا کنی، مودشو یا سرورش که ماشینشو داره پیدا کنی، برید تو سرور. من الان میدنایت کلاب رفتم.
میدنایت کلاب هم سرور خوبیه، هم سرور نه زیاد شلوغ نه زیاد پر، بعضی موقع پر بعضی موقع خالیه. نمیدونم من چند نفر تو سرور بودن، فقط زدم رفتم تو سرور. یه لحظه OBS هم داره ویدیو رو ضبط میکنه. او ویت بزنم چند نفر، 14 نفر توی سرور هستن. دوباره میدیم تو سرور، این دفعه ایشالا میاره. موقع رفتم بیرون بعدم این کنسل شد. الان این لباس هم پوشیدم بچه، به خاطر اینه که قرار بعد اینجا برم جایی اومدم سریع ویدیو بگیرم فقط برم. یه ویدیو خوب از آب امیدوارم در بیاد. سپرایزش هم خفن باشه. این برچسب هم نکنده، آخر ویدیو میکنم اینا، آخر ویدیو یا اول ویدیو یه ویدیوی میگیریم دیگه. حالا میکنیمش، بالاخره میکنیمش. الان نکندم، یه ویدیو میگیرم میچسبونم به ویدیو. آقا تموم شد رفت. یه ویدیو میگیرم میچسبونم به ویدیو، ایشالله که خوب در بیاد. بعد بچه یه سوال، کسایی که همین G29 دارن فرمون دارن بیان به من یه توضیح بدن، مثلا بگن چه سنسی بچینم که بهتر بتونیم عمل کنیم. داریم میریم تو سرور. کسایی که خواستنم با هم بازی کنن مثلا بیان توی پی وی به من بگن نریمان هستی بیای اسید کورسا، من بهشون بگم همش در مسافرتی میخوای بازی کنی، از نظر من برو لپتاپ. ولی اگه بیشتر میخوای تولید محتوا انجام بدی، میخوای بیشتر تولید محتوا انجام بدی، برید سمت کیس و سیستم، چون هم خوبه چی بهتر از نظر من. فکر میکنم مطمئنم نیستم هزینه کمتری فکر کنم داره قطعات، ولی باید جدا بکنم. مطمئنم نیستم لپتاپ چیزی که بعضی مدلاش گرونه مثل ایسوس و اینا خیلی گرونه ایسوساش، ولی من این سیستم رو خیلی هم خوب قیمتش رو هم خوب جمع کردم. همون کسی که ازش سیستم خریدم
اوکی دیگه بستم رفت. بعد یه مدت هم که همین چند وقت که وایسادم سفارش دادم برسه که ظرف یه هفته رسید. بعد وایسادم دنده بیاد سفارش من چیز کردم گفتم بیاده ولی ایشون یادشون برم یادشون رفت و دیگه ما هم نگفتیم یادآوری نکردیم. هفته بعدش برام آورد دستشون هم درد نکنه خیلی آدمای خوب گرفتیم و من دمای کیس من هم دقیقا همش داره تغییر میکنه 61 هم سی پیونه 67 جیترومی که باعث دادن 60 کسی میشه یه چیز خوبیه دمایشون میده دمای کیس رو 60 نشد میزدم من اینم چم شده نمیگیده میدم شروع شده الان پلی زیاد اگزیت. برو بریم برای BeamNG درایو. خب یه سو نبندم همه چی هم که بازیامو دیدید. ردت دارم، یورو تراک دارم، آنلاینه. بچه من بعضی از بازیامو خریدم مثل اسید تو کورسا رو خریدم که دیگه نه مشکلی داشته باشه و نه چیزی. یورو تراک هم خریدم که خیلی بازی خوبیه باش حال میکنم. یورو تراک رو بعدا با هم دیگه میریم. الان من بچه‌ها اگه بلدید به من بگید، من هر چقدر بخوام سعی کنم که اسمش چیه پدال گازم رو وصل کنم به بازی نمیشه. پدال گازم فقط ایراد داره. ایراد که نه، مثلا به بازی وصله میشه. یعنی تو هر بازی پدال گازم خیلی روون و راحت کار میکنه. اگه بلدید یه توضیح به من بدید که من چجوری وصلش کنم، چیکار کنم که اوکی شه. اگه هم نه که خیلی ممنون میشم. ممنونم. من دارم میرم تو BeamNG با یه ماشین ایرانی خوب مثل 405 پارس حالا اینجور چیزا. بعد از اینم انشالله مود میریزیم. مود البته داره، BeamNG مود داره، BeamNG مود داره، اسیتو مود داره، فورزا که مود اصلا فکر نکنم بشه ریخت توش. حالا اگه میشه بهم بگید. بچه این دنده این شیفت دادن راضی بهتون کسایی که بلد نیستن توضیح بهتون بدم. این دنده یکش میره یک راحت این ماشین، 2 3 4 میری 5 6 رو میری 6. حالا اگه ماشین نداشت که هیچ. بعد خواستی بری دنده عقب میری پایین میری 6 میری 6 میره دنده عقب میری بدی پایین. از ماشین رو بیارم یک عدد چی بیاریم، مثلا یه دونه سمند تیوم میارم دم دستم بود. حالا این نسخه هم بچه ها یکم قدیمیه. من آخرین نسخه رو کرک رو ریختم، همین فکر کنم یه ماه پیش حدودا میشه که من ریخته بودم آماده سازی برای ویدیوها. این ماشین خوبیه این سمنده، فقط یه ایراد داره تو تنظیمات ستینگ این سمند یکم بد درستش کردن. مثلا زیاد گاز میدی زیاد تون میدی موتور پیاتاقا میزنه. تصادف کردم خاموش کرد. بچه من یه جوری تنظیم کردم که اگه کلاج نگیریدن در دستگاهی دنده جا نمیره، ماشین خاموش میکنه. من یه دفعه کلاج ماشین تو دنده بود. استارت بدیم یک
سنسیویتی من فرمون اوکی کنم بعد بریم. اینجا میریم لاجیتک جی هاب. برای برنامه برای لاجیتک هم باید لاجیتک جی هاب رو نصب کنید که بتونید سنس و منس و این چیزاشو اوکی کنید. من این لاجیتک رو ببندم بریم دوباره تو بازی. بچه کسایی که 3060 هم دارن چند وقت دارید یه اطلاع با من بدید. حالا کسایی که کارت گرافیکشون 3060 تی آیه، برای من 3060 تی آی تاف ایسوزه، یعنی خیلی از نظر من چیز خوبیه چون که ایسوزه، چیزی که ایسوز باشه خوبه. من نمیدونم بد شده یکم فکر کنم. گرافیک بازی گذاشتم روی استیم دک بود فکر میکنم اگه یادم باشه، اگه که یادم نیست. یکم تصادف کنی بد نشون میده. این هم از یه 207 خوشگل پنوماتیک. اینجا میاد پایین شوتی 207 شوتی. دنده چرا جا رفت؟ باید دنده روی کیبوردش رو قطع کنم. زد و ایکس رو میزنم دنده میده. بچه من یه سال من میکروفون این وصل نشده به کیسم، به کیس که وصل میشه یعنی صدا نمیده. فکر کنم ایراد داره. کسی که بلده به من بگه مثلا یه میکروفون من معرفی کنه که من بعدا برم این میکروفون برای ویدیو بخرم. یه وبکم خوب کیفیت خوب ولی قیمت مناسب. اگه میدونید توی کامنت های بیاید توی روبیکا روی پیوی من به من بگید که هم قیمت مناسبی داشته هم کیفیت خوبی داشته که دیگه هزینه زیاد نشه. تصادف کنیم تلگرام 207 دیگه این نیست. صافش کنم یا بریم اوراقی. بذار ببینم دیگه چی داریم. یه پاترول هم بیاریم به عشق بچه ها. چی بیاریم؟ 405. یه 405 2000 شوتی بیارم. پارس هم ریختم، نگید پارس نریخته، پارس هم ریختم ولی پارسش متاسفانه مشکل داره. یه مشکلی داره که به زودی باید حلش کنم. انشالله که حلش میکنم. مودشو ریختم، همه کاراشو کردم. از این پارس پنوماتیکه که باید با مودش چیزه هم مشکل داره. مودش 405 با هم دیگه قاطیه، بعد ایراد داره. سپر پارس خرابه. پنوماتیک همه چی اوکی، موتور ماشین نمیاد تو کاپوت. اینا اگه کسی بلده چجوری اوکیش کنم به من یه اطلاعات بده من یاد بگیرم. بذار ترافیک بیارم. ای ترافیک اسپان. اطلاعاتی هم کسی درباره سیستم داره یا فرمون بازی و اینجور چیز میذار به من بده، خیلی ممنون میشم ازش. اینجا یه راهنما میزنیم، قانون رو رعایت کنیم. زدتو بریم بالا. داشت میافتاد. تصادف. خب بریم یکم توی مپ صاف براتون یه 360 بزنیم اگه بتونم. مپ کجا بود؟ ایتالیا. انتی فرودگاه. بریم توی فرودگاه که بعدش یه 360 بزنیم و ویدیو رو به پایان برسونیم. یه 405 تیون کردم خودم که دیفالت نبودش. 405 رو مودش رو ریختم، دیفالت نبود، خودم تیون کردم. خیلی ماشین خوب شده
ولی متاسفانه وقتی نیترو میزنم یاتاقام فکر کنم میزد، یادم نیست. موتورش میترکید، اینطوری بگم. اینه خیلی 405 پرسرعت پرشتاب دنده دادم. بکفایرم میزنم، فرمون پذیری ولی نه بزید. نیسو الان موفق کنم چیده رو فرسودک فرمون یه نظر بدید. به نظرتون راستی بچه نظر آقای بعدم میگم چیز دیگه مهمتر شد. صندلی هم قرار عوض شد. صندلی پشت من به زودی زود که نه قرار عوض شد. بذار بریم توی جای قبلیمون. فرمونه تو پیچ چون که سرعتش خیلی یه دفعه بالا میکنه یکم بده. اونجا جنم فکر کنم بهتره که از زیاد دیریفت میشه میکنم. یا بیاد کامنت بذارید. گفتم بهتون البته یه بار دیگه بگم توی تایم مشخص من بنویسه چه تایمی، بیاد زیر کامنت زیر پست من کامنت بذاره یا بیاد بهم تو روبیکا پیام بده بگه نریمان هستی بیایم بازی کنیم، هستی بیام. منم میگم هستم یا نیستم یا هستم. دنده جا نرفت فکر موتور ترکید. من خاموش کردم، دنده معکوس دادم خاموش کرد، روشن شد دیگه. من همون ترکید. این گادو بیارم، یه ماشین داره گاد اسمش دیفالت خود بازیه. بازی که نه میگم دیفالت خود بازی خدا دیفالت ماشین اینه. مشکل خیلی خوب راه میده. دنده بعد عوض کردم همین چی بود. یه 2 دقیقه دیگه ویدیو رو میبندیم میریم ادیت. اول بریم یه جایی برم یه جایی که آماده شده. اما باید برم کلاس، یه جایی که اسمش کلاس زبان. باید برم اونجا زبان یاد بگیرم. اما کلاس هم 5 سال الان دارم میرم. کسی که من که خواست بگی در خدمتم. او معکوس دادم جا بوده دیگه. از تو بچه یکم دریفت زدن راحت تره. دریفت زدن با کیبورد خیلی راحته توی کل همه بازی ها، ولی لایکشی و حرکات نمایشی بذاری بوست بزنم باشه یکم تون بده. حرکات نمایشی یکم متاسفانه نمیشه با فرمون. کسی که بلد باشه میتونه ولی من الان نمیتونم. یعنی تمرین کنم یاد این هم یه سرش هست. بالاخره شد
سرعت ماشین توی راحت‌تر میره بودن داخلش. نمیسترش هستی تمیز نبود. از دنده رو 5 جا میدم، یه دونه از اینا، یه دونه دیگه، یه دونه دیگه هم بزنم. سیسنش هسته شد. یه راکفورد بزنیم فعلا. انشالله یه عوض میکنم. تابلو هم باید راه بندازم، ویدیوشو راه افتاد براتون میذارم. تابلو خیلی خفنه. تابلو CB با این کامل SS یا تابلو CB 1300 که همون ویدیو روم تو همین اولای ویدیو بود بهتون نشون میدم. یه راکفورد هم بزنیم. بعد بیت شد بدیم دنده عقب. دنده عقب این دنده آدم میخواد داد بشینه پشت فرمان ماشین واقعی قاطی میکنه، میخواد دنده بده اینو میده پایین. توالت دنده کلون همه چیش گیر بوکس مین بوکس میکنیم و واقعا بدیم پایین. اینم یه راکفورد میزنم یه بار دیگه دنده رو میدیم آر. من بیشتر بیرون بازی نمیم، بیشتر داخل بازی نمیم. یه دونه این ولی ای دنده جانم 14 تا دمج کن 14%. خب بچه ها اینم از پایان ویدیوی امروز، یعنی اولین ویدیوی ما با سیستم. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. لایک کامنت دنبال یادتون نره تا ویدیوهای دیگه. خدا نگهدار.